بعضی از خوبان بودن گاهی موقع‌ها با درد امام زمان غش میکردن. اینا درد داشته باشه آدم خیلی ارزشمنده. تو ایام محرم همینه، مهمترین عمل تو این ایام اینه. گاهی موقع میگن حاج آقا ما چی کار بکنیم تو ایام محرم تا 40 ما مثلا چه عملی انجام بدیم، چه ذکری بگیم؟ میگم عزیز من، مهمترین عمل حزنه، سوزه، اشکه. حالا از هر راهی. یه کسی زیارت عاشورا میخونه، اشکش جاری میشه، هر روز زیارت میخونه، یا زیارت امام حسین میره، یا روزه میره گوش میده، که معمولا تو مجلس روزه این سوز و حزن چون جمع دیگری هم هستن. دقت بفرمایید، مجلس روزه بیشتر از همه سوز برای آدم ایجاد میکنه، چون تو جمعه و تو این جمع اگه یه دل سوخته باشه میتونه منتقل کنه به دیگران، میتونه حالی رو برای دیگران ایجاد کنه. مرحوم رسول ترک که همتون میدونید، اسمش شنیدید، ایشون تو هر مجلسی بود، آیت الله استاذ احمد آقای خانساری مرجع تقلید میگفت من دوست دارم تو مجلسی که رسول هست من تو اون مجلس باشم. این رسول ترک کسی بود که لات بود، کمتر خلافی رو بود که انجام نداده باشه. اما تو مجلس امام حسین، چون امام حسین خریدش و عوض شده بود، آیت الله استاذ احمد آقای خانساری از اوتاد میگفت من تو مجلسی که رسول باشه دوست دارم تو اون مجلس باشم. میدونم امام حسین به اون مجلس نظر داره، یه چیزی گیر منم میاد. گاهی موقع‌ها وقتی موقع روزه میشد رسول به حق میافتاد، چون روزه که گوش میکرد به حق میافتاد و تا نیم ساعت همه بلند میشدن میرفتن، او حق نمیتونست خودشو کنترل بکنه. بعضی از اونایی که حالیشون بود، اون آخر که رسول به حق میافتاد میرفتن کنارش میشستن، میدونستن که الان خدا یه چیزی بهش میدونه که دور و برش هستن، یه چیزی گیرشون میاد. مهمترین عمل این ایام حزنه، سوزه، اشکه. از هر راه مشروع و درستی که آدم میتونه این حزن براش به وجود بیاد، این سنخیت درست میکنه بین ما و امام حسینی که دردمند شد تو این ایام. یه دردی به جان منم بیفته، یه سوزی به جان منم بیفته، و هر کی سوزش بیشتر، سنخیتش بیشتر میتونه چیزگیرش بیاد. از این جهت از خدا بخوایم و التماس بکنیم که خدایا این سوز حسینی رو تو این ایام نصیب همه ما بگردان. خدای تو رو قسمت میدیم به حق ولی اعظمت امام حسین، اشک بر او رو تو این ایام که کیمیاست نصیب همه ما بده.